ترام که دیار تو. دلم نمیخواد بمیرم. بابام میگه هر جوری شده. آقا چه خبر؟ چه خبر؟ حالت خوبه؟ عمو حسین عزیزم، شما فقط مثل یه مرد قول میدم بهتون تا دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشید. الان دقیقا ساعت 5:04 صبح هستیم و نتونستم با اون تا خبر کنار بیام و بخوابم. هوای بارونیه و گفتم حداقل بیام کمی پیاده روی کنم، کمی قدم بزنم، شاید بهتر بشه. خدا رو شکر وقتی هوا بارونیه کمتر سرد میشه نسبت به روزایی که بارون نمیباره. چقدر این هوای بارونی رو واقعا دوست دارم. این سکوت و این آرامش واقعا لذت بخشه. این صدای کلاغا حس قبرستون رو به آدم منتقل میکنه که فکر میکنی وارد قبرستون شدیم. وای ولی واقعا این فضا رو دوست دارم. درسته که حالا درگیری‌های طایفه‌ای داخل این شهرستان زیاد هست، ولی خوشبختانه خفتگیری و زورگیری تا حالا داخل این شهر مشاهده نشده. صدای مرغابی‌ها، صدای کلاغ‌ها و این صدای بارون واقعا یک حس وصف نشدنی به آدم دست میده.
متاسفانه من دوربین رو بیشتر از این زوم کنم همون با چشم غیر مسلح هیچ تفاوتی نداره. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سبحان الله على العظيم وبحمده. حالا بعد از پیاده روی که انجام دادم و اینکه صدای اذان رو شنیدم اومدم داخل مسجد تا هم واسه اون زبون ناکام دعا کنم و همین که وظیفه مسلمانی خودم رو به جا بیارم. تا تعدادی از بینندگان از من سوال پرسیده از من که آیا نماز میخونی یا نه و چرا اونو نشون نمیدی. خاطر همین خواستم در حد چند دقیقه از مسجد فیلم برداری کنم و فضای مسجد رو بهتون نشون بدم. ولی خب واقعا نمیدونم دلیلش چی بوده که اینقدر تعداد کسانی که نماز میخونن کم شده. شاید داخل خونه هاشون نماز میخونن و به مسجد نمیان، مثل من که اکثرا داخل خونه نماز میخونن. دوستان منتظر ابوالفضل هستم تا با ماشین خودش یا برادرش بیاد تا به سمت مدرسه حرکت کنیم، چون همونطور که میدونی ماشین من
نیاز به تعمیر داره و هنوز تعمیر نشده و داخل ماشین منتظرش هستم تا بیاد. داشتم وضعیت واتساپ چک می‌کردم ببینم مخاطبای من چه چیزی رو به اشتراک گذاشتن که با این صحنه مواجه شدم و واقعا ناراحت شدم، مخصوصا جایی که این دختر میگه منم مثل دخترتون هستم و نذارید بمیرم. خودتون ببینید. من 9 سالمه. بیماری ژنتیک دارم و هر سال وضعیتم بدتر میشه. بابام یه کارگره. همه وسایلامونو فروخته به خاطر من. هزینه داروم هم خیلی گرونه. پیش هر کی هم که رفتیم کاری باسمون نکردن. خسته شدم. دلم نمیخواد بمیرم. بابام میگه هر جوری شده قصه نخور، من داروهاتو برات تهیه میکنم. اما بابام کارگره، کسی رو نداره که تو خدا فیل من بخش کنید برم دختر تو رو خدا اگه میتونید کمک کنید. واقعا نمیدونم، شاید اگه پسر بود کمتر ناراحت میشدم، ولی همونطور که بهتون گفتم آرزومه که دختر دار بشم و وقتی گفت فکر کنی منم دخترتونم واقعا از ته دل ناراحت شدم. انشالله که پول عملش توسط همین مردم ایران که با اقتصاد بسیار بد روبرو شده جمع‌آوری میشه. حالا خودم هم یه مقدار کمی رو به کارتی که به اشتراک گذاشته بود واریز میکنم. امیدوارم که این دختر زودتر خوب بشه و مثل بچه‌های عادی زندگی کنه. اینم همون فصل. روشن کن. یالا اینم وسیله جرماشی ما. تظاهرت خدا که ماشین من یالا Aliero. Sappiamo. Hangi siyeri? تا الان شده $0.5. La pago quale? 28 لیتر زدیم و 29 لیتر یعنی دقیقا 30 لیتر شد 90,000 تومان، یعنی تقریبا $1. اونها چقدر پیدیران بیارزش.
دوستان یه چیز جالبی موقع که هوا آفتابیه و واقعا نیازی به تعطیلی مدارس نیست، مدارس رو تعطیل میکنن. زمانی هم که هوا به شدت بارانیه نامساعده، حتی مدارس رو با تأخیر باز نمیکنن. کلا کشور من کشور برعکسیه. علل خصوص لردگان. کشور لردگان. نه علل خصوص وزارت آموزش پرورش. درست آقای ایکس. آقا هوای بسیار لذت بخشی. آستوره عالی. آقا خواهد چه خبر؟ چه خبر؟ حالت خوبه؟ چرتی؟ خوبی؟ قربونت عزیزم. ما با دستمال کاغذی خوبه. آی چه هواییه. بازید با برف چمه داخل. اوه مه گرفته اینجا. چه شیوف. چطه؟ آدم نمیگه بالا یا نه اومد دست بگیرش برش بالا. یه خورده کمک به آقای ثابت که مردم نه؟ دوستان یک اتفاق واقعا خوشحال کننده افتاده و واقعا انتظار چنین اتفاقی رو نداشتم. اومدم داخل کافه و داشتم واتساپمو چک می‌کردم و تا وضعیت‌های مخاطبامو چک ببینم و چیزی که دیدم واقعا جای تعجب داشت و شگفت زده شدم. الان واسه نشون تو میدم. علی
کمک های مردمی چه زده بودن واسه درمان اون دختر و اینا همش کمک های مردمی هم. مردم همین عشایر هستن و روستاهای دور افتاده. حالا چیزی که هم گفته 1,300,000,000 تومان جمع‌آوری شده واسه این دختر و خوشحالی این دختر رو ببینیم. کمک کرد. واقعا خیلی خیلی خوشحالم. اما حسین عزیزم، شما فقط مثل یه مرد پای حرفتون وایسادید. از همه مردم ایران تشکر می‌کنم به بابام کمک کردید. مردم با غیرت ایران دمتون گرم. کمتر از 10 ساعت نشون دادید که اگر بخواهید کو هم جابجا می‌کنه. 1,300,000,000 تومان توی 10 ساعت به خانواده اشتباه. خدا عزیزتون کنه. دم مرامتون گرم. لایک و کامنت و استوریاتون هدر نرفت. جوابش شد حل مشکل این خانواده. اطلاع رسانی کنید تا همه ایران ببینند چه داداشا و آبجیایی دارن که اگر بخوان توی 10 ساعت 1,000,000,000 چه 10 میلیارد که همیشه هم کمک میکنن میتونن جمع. واقعا شگفت زده شدم و میدونستم مردم ایران بسیار مهربونم، ولی خب انتظار نداشتم مردم عشایر، مردم روستاهای دور افتاده مثل منطقه دودرا، مثل منطقه سردشت همچین کمک‌هایی رو انجام بدم. و اگر به دلار بخوایم حسابش کنیم 1,300,000,000 تومان چیزی 14,444 دلار در کمتر از 10 ساعت واسه این دختر جمع‌آوری شد. واقعا جای خوشحالی داره. حالا من داشتم پیام‌های شما رو می‌خوندم، گفتید چرا همیشه اخبار ناراحت کننده رو اعلام کنید. این یه خبر بسیار خوشحال کننده بود و اینو هم این خبر خوشحال کننده رو تقدیم می‌کنم به شما و خوشحالم که توی این امر خیر سهم داشتم و شریک شدم. نمیدونم من الان چقدر خوشحالم و شاید الان به زور جلوی خودم گرفتم تا اشک خوشحالی نریزم. خوشحالم. سلامی مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشید. قبل از اینکه به سوالات شما دوستان عزیز پاسخ بدم باید ازتون بابت ویدیوهای اخیر معذرت بخوام و حواسم نبود، دارم زیاده روی میکنم و ضربه های منفی کشورم رو بیش از حد نشون دادم و از این بابت از همه شما پوزش میخوام. امیدوارم که من رو ببخشین و قول میدم بهتون تا یک هفته آینده که مدارس تعطیل میشه شما رو به جاهای بسیار دیدنی ایران مخصوصا استان خوزستان ببرم و اونجا رو به شما دوستان عزیز نشون بدم. تا اون موقع لطفا من رو تحمل کنید و همچنان از من حمایت کنید. به سوالات شما دوستان عزیز پاسخ بدم. دوست عزیزی نوشته سلام، چقدر برای اجاره آپارتمان پرداخت میکنید؟ خب من حدود 3,000,000 تومان در ماه اجاره خونه پرداخت میکنم.
چرا برخی از کانال ها نام های یکسانی دارند اما فقط با پسوند اعداد متفاوت هستند؟ خب کانال هایی که به تازگی حالا تشکیل شدن، ایجاد شدن، سعی میکنن با تشابه اسمی به کانال های بزرگتر مانند پرن، مانند حالا شولیز، مانند پلرت و کانال هایی که در وهله اول ایجاد شدن و مخاطبان زیادی دارن این تشابه اسمی صورت بگیره، چون هنگام سرچ کردن اون کانال این افراد نیز پیشنهاد داده میشه. سوال: حمید از کانال شولیز از دانشگاه فارغ التحصیل شده یا نه؟ من واقعا اطلاعات کافی ندارم از اینکه دانشگاه رفته یا نه، ولی از ترس حرف زدن و لباس پوشیدن و آداب و معاشرت یک آدم تحصیل کرده و باسوادی رو نشون میده و حدس میزنم که از دانشگاه فارغ التحصیل شده باشه. پول شما بسیار کاهش یافته است. معادل دلار آمریکا چقدر است؟ خب هر دلار آمریکا معادل 90,000 تومان یا 900,000 ریال واحد پول کشور من هستش. مثلا عمق بی ارزش بودن پول کشور من رو بخواین حساب کنید، تصور کنید، به این صورت اگر یک ورزشگاه در نظر گرفته باشین، در نظر بگیرین چه گنجایش اون 90,000 نفر آدم باشه و به هر کدوم از اونها یک واحد از پول کشور من رو به اونها بدین، $1 هم نمیشه، چون $1 از دقیقا 92,000 تومان میشه. برای من توضیح دهید که هدف از روزه ماه رمضان چیست؟ خب هدف اولی ماه رمضان اینه که مردمی که تا حالا گرسنگی نداشتن و وضعیت مالی خوبی دارن، حال و روز کسانی که در طول سال گرسنه هستن و چیزی واسه خوردن ندارن، نه فقط در کشور خودمون بلکه در کشورهای دیگه، اونها رو بتونیم درک کنیم و از نعمت‌هایی که داریم از خداوند تشکر کنیم. دلیل علمی دیگری هم که به تازگی یعنی چند سال اخیر کشف شده اینه که روزه گرفتن واسه سلامتی بسیار مفید هستش، مخصوصا باعث کاهش آلزایمر در سن پیری میشه. محل زندگی طیبه در استان لردگان که در آن شهر منظورش اینه محل زندگی طیبه در کجاست؟ خب در شهرستان لردگان و در استان تارمال بختیاری زندگی میکنه. اسم همکارتون که 4 یا 5 روز پیش ژیمناستیک صبحگاهی برای بچه‌ها انجام داد چیه و چند سالشه؟ خب اسم همکارم علی اصغر هستش و حدود 4 سال از من بزرگتره و جالبش اینه که همکلاسی برادر بزرگترم هم بود و صاحب یک بچه هم هست، یعنی ازدواج هم کرد.
چرا در ایران مرسوم است که گل مصنوعی میدهند نه واقعی؟ نه واقعا اینجوری نیست. شاید در سایر کانال ها همچین چیزی رو مشاهده کنید، ولی در واقعیت گل های طبیعی رو به افراد هدیه میدن، مثل همین گل هایی که به من دادن. آیا تفاوت خوابیدن روی تشک ضخیم را حس کرده اید؟ خب شاید باور نکنیم، ولی پشیمونم که چرا زودتر این دوشک رو خریداری نکردم، چون واقعا برای کلیه ها و برای کمردرد بسیار مفید بود. من میبینم که در ایران خیلی ها کانال های یوتیوب دارن، اما درآمدشان فقط به خانواده هایی میرسد که فیلم برداری میشن یا با اپراتورهایی که فیلم میگیرن تقسیم میشوند. خب قبلا بهتون گفتم حدود 99% از اپراتورها جزئی از اعضای اون خانواده هستند و کسانی که فیلمبرداری میکنن افراد غریبه 1% بسیار ناچیزی از درآمد یوتیوب رو برمیدارن. به نظر روزی زنها اجازه پیدا میکنن که موهاشون رو داشته باشن، یعنی حجاب اختیاری داشته باشن؟ بله، شاید در چند سال آینده همچین اتفاقی بیفته، چون روز به روز قوانین جهان داره عوض میشه و باید با جهان و کشورهای دیگه و پیشرفت روز سازگار بشه. عمران عزیز، نمیتونستی یک ماشین نو بخری و اقساطش را بپردازی؟ نه واقعا این که بخوام یک ماشین نو خریدار کنم در توانم نبود و الان هم نیست، و اگر الانم بخوام به صورت قسطی یک ماشین نو خریداری کنم، متاسفانه سود زیادی روی پول اصلی کشیده میشه و من واقعا دوست ندارم که خودم رو بدهکار کنم. سلام عمران، در کشور شما چند زبان وجود دارد و به کدام زبان صحبت می کنید؟ در کشور من زبان رسمیش زبان فارسی هستش، ولی چندین زبان در کشور من وجود داره: زبان ترکی، زبان عربی، ترکمنی، زبان بلوچی، زبان لری و غیره. در مورد کوههای زاگرس چه میگویی؟ آیا واقعا پلنگ و گرگ وجود دارد؟ بله، کوههای زاگرس، رشته زاگرس از شمال تا جنوب کشور امتداد داره و در این رشته زاگرس، این رشته کوه، انواع حیوانات و انواع پوشش گیاهی وجود داره. حیواناتی مثل خرس، گرگ، پلنگ و غیره. و حتی یادم چند سال گذشته در منطقه آتشگاه یک پلنگ به مردم حمله کرد و تعدادی رو هم زخمی کرد که اهالی روستا به جای کشتن پلنگ سعی کردن اون رو فراری بدن، که واقعا جای تشویق و تحسین داره. همچنین
عمل کرد. سلام عمران، چرا آب رودخانه اینقدر سبز است؟ راستش من خودم هم دلیل اصلی رنگ رودخانه رو نمیدونم، حتی از عادل روستا و سایر معلم هم پرسیدم دلیلش رو نمیدونستم و سعی میکنم چه حالا در اینترنت و کسان چه تخصص دارم بپرسم. استاد جامعه، روزه ماه مبارک رمضان اختیاری است یا واجب؟ خب کسانی که کسانی که شرایط مساعدی دارن و عذر غیر موضعی هم ندارن، مثل بیماری یا مشکل خاصی ندارن، باید حتما روزه خود رو به جا بیارن و اگر این کاری رو نکنن باید کفاره اون روزهایی رو که روزه نگرفتن رو پرداخت کنن. داروهای تجویز شده توسط روانپزشک شما همزمان مصرف میکنید؟ دوز هر دارو چقدر هست؟ خب داروهایی که من مصرف میکنم به یک نوبت مصرف نمیشه. مثلا تعدادی از اونها در شب، تعدادی صبح و تعدادی هنگام ظهر مصرف میکنم و دوز اونها هم تعدادی از داروها رو به صورت نیم مصرف میکنم، یعنی یک دوم یک قرص رو مصرف. به من میگه زن دوم با آرزوات اولی میاد؟ بله، باید زن اول راضی باشه و رضایت بده که شوهرش یک زن دوم بگیره. ببخشید دوستان. و دوبارم ازتون معذرت خواهی میکنم واسه این ویدیوهای اخیر و سعی میکنم که دیگه از زنباهای منفی کشورم چیزی نگم و به جای اون از زیبایی های کشورم به شما دوستان عزیز بگم و اونها رو به شما دوستان نشون بدم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.